It was hardly what the military government had in mind when it invited Argentines to the Plaza de Mayo to hear President Leopoldo Galtieri address them from the government house. در بهار سال 1982 در دورترین و سردترین نقطه از اقیانوس اطلس جنوبی جرقه جنگی زده شد که هیچ کس پیشبینیش را نمی کرد. جنگی میان یک ابرقدرت استعمارگر قدیمی و یک دیکتاتوری نظامی تشنه به قدرت، آرژانتین و بریتانیا، بر سر مجمع الجزایری صخره‌ای کم جمعیت اما به شدت استراتژیک به نام فالکلند یا به زبان آرژانتینی ها مالویناس. در اون سالها آرژانتین زیر سایه شوم یک دیکتاتوری نظامی نفس می‌کشید. اقتصاد فرو پاشیده بود، تورم بیداد می‌کرد و مردم از سرکوب‌های خونین دولت به تنگ آمده بودند. ژنرال گالتیری، رهبر دیکتاتوری نظامی، به یک معجزه نیاز داشت تا افکار عمومی را منحرف کند و چه معجزه‌ای بزرگتر از بیدار کردن حس میهن پرستی. او تصمیم گرفت جزایری را که آرژانتین مدعی بود 150 سال پیش توسط بریتانیا غصب شده پس بگیرد. او با خود فکر می‌کرد بریتانیا برای چند جزیره در آن سر دنیا وارد جنگ نخواهد شد، اما این بزرگترین اشتباه محاسباتی تاریخ آرژانتین بود. روی کاغذ همه چیز به نفع آرژانتین بود. آنها فقط 500 کیلومتر با جزایر فاصله داشتند، در حالی که ارتش بریتانیا باید یک مسیر جنگی عظیم 14,000 کیلومتری را طی می‌کرد. اما وقتی شیپور جنگ نواخته شد، این مزیت جغرافیایی روی کاغذ قفل شد. چرا؟ اولین ضربه کیفیت نیروها بود. آرژانتین هزاران سرباز وظیفه جوان و بی تجربه را به جزایر سرد و مرطوب فرستاده بود. بچه‌هایی که حتی لباس گرم کافی و غذای مناسب نداشتند. در مقابل بریتانیا زبده‌ترین کلاهسبزها، چتربازان و نیروهای ویژه SAS خود را اعزام کرد، ماشین‌های جنگی حرفه‌ای که برای سخت‌ترین شرایط آموزش دیده بودند. دوم، کابوس لوجستیک بود. بریتانیا با یک زیردریایی اتمی بزرگترین ناو جنگی آرژانتین یعنی ژنرال بلگرانو را غرق کرد. با این ضربه نیروی دریایی آرژانتین از ترس به بندرهای خود فرار کرد. این یعنی راه ارتباطی آرژانتین با نیروهایش در جزیره عملاً قطع شد. آنها نزدیک بودند اما فقط تماشاچی بودند. سربازان آرژانتینی در جزیره از گرسنگی و بی‌مهماتی رنج می‌بردند، در حالی که بریتانیا با وجود فاصله نجومی یک خط تدارکاتی بی‌نقص ساخته بود. در آسمان هم اوضاع بهتر نبود. خلبانان شجاع آرژانتینی مجبور بودند از خاک اصلی پرواز کنند. وقتی به فاکلند می‌رسیدند فقط 10 دقیقه سوخت برای جنگیدن داشتند. از طرفی موشک‌های پیشرفته اگزوست آنها خیلی زود تمام شد. بدتر از همه اینکه بمب‌هایشان به دلیل پرواز در ارتفاع بسیار پایین زمان کافی برای فعال شدن نداشتند. بمب‌ها به بدنی کشتی‌های بریتانیایی برخورد می‌کردند اما منفجر نمی‌شدند. اگر این نقص فنی نبود شاید مسیر جنگ عوض می‌شد. سرانجام پس از 74 روز نبرد خونین ارتش آرژانتین تسلیم شد. اما این شکست فقط یک باخت نظامی نبود، یک زلزله سیاسی بزرگ بود. دولت نظامی سالها به مردم دروغ گفته بود و رسانه‌های دولتی تا آخرین لحظه از پیروزی حرف می‌زدند. وقتی حقیقت آشکار شد، خشم جامعه مثل آتش فشان فوران کرد. سربازان شکست خورده و رنج کشیده به خانه برگشتند و از بیکفایتی، فساد و رها شدنشان توسط فرماندهان پرده برداشتند. دیگر هیچ بهانه‌ای برای بقای ژنرال‌ها وجود نداشت. آنها مشروعیت، غرور و ارتش خود را از دست داده بودند. تظاهرات میلیونی بوئنوس آیرس را قفل کرد. ژنرال گالتیری مجبور به استعفا شد و ساختار دیکتاتوری مانند یک خانه پوشالی فرو ریخت. تنها یک سال بعد در سال 1983 آرژانتین پس از سالها تاریکی اولین انتخابات دموکراتیک و آزاد خود را برگزار کرد. چنانچه این ویدئو مورد توجه شما قرار گرفته،
و مایل باشید ویدیوهای بعدی ما را نیز ببینید این کانال را سابسکرایب کنید. متشکرم.